این که خیلی بد شد. سیا همچین کار زشتی کرده؟ اصلا باورم نمیشه. به خاطر حال بابام من و مامانم هم نتونستیم بیاییم. من بعداً فهمیدم تو و خونوادت چه آبرویی ازتون رفته. اینا همش به خاطر ربابه. یه مشکل تو خونه ما هم به بار اومده. یکی از دوستای امیر من و تو رو تو رستوران دیده. بعدم رفته همه چی و به امیر گفته. تو هم که امیر رو میشناسی، چه آدم احساساتیه. سر هر چیزی جوش میاره. از اون موقع هم به هم شک کرده. اصلا نمیفهمم مردم چشون شده. یکی بره یکی دیگر رو ببینه، به بقیه چه ربطی داره؟ برای چی نمیذارن آدم اونطوری که دلشون میخواد زندگی کنن؟ فکر نمی کنم خیلی هم ساکت بمونه. اول که سیا بود، الان هم امیر. زینال، منم امروز اومدم همینو بهت بگم. برای اینکه از رباب جدا بشی یه مدرک محکم میخواستی. اینو ببین. اگرم شد اینو جلوی خود رباب بازش کن. همه چیو میفهمی. من دیگه میرم. بیشتر از این نمیتونم این فشارا رو تحمل کنم. تا وقتی که تصمیمتو در مورد خودم و خودت نگرفتی، این قراره پنهونی بیفایده است. فعلا. कोई चांद रख मेरी शान